خب یک نفر با نام خالد اسکندرов پرسیده است: سلام علیکم اکاجان، من ساکن شهرک فیض آباد و میخواستم پرسم چگونه مردم مهاجر را به وطن برگردانیم، چون که مردم داخل شجاعی و دلیریشان نمانده است برای اعتراض و دعوا. برادر عزیز خالد، سلام و درود ما را به مردم فیض آباد برسانید، به کسانی که ما را میشناسند و واقعا هم نه تنها فیض آباد با شمال های سختش معروف است و با سیبها و با مردم مهمان نوازش، بلکه با جسارت و شجاعیشان. من فکر نمیکنم که در بین مردم ما شجاعت و دلیری نمانده است. گفتید شما، میتوانیم بگیم که کم شده است. اما چگونه مردم را به وطن برگردان؟ مسئله اول این حالا برگرداندن مردم به وطن نیست. قدم اول این آن است که مردم از وطن بیرون نروند. یعنی همونهایی که حالا در وطن هستند تلاش کنند که جای کار را در وطن پیدا کنند و از حکومت طلب کنند و سوال بگذارند که چرا من باید به روسیه بروم؟ چرا من در وطن خودم کار نکنم؟ اینجا تولد شدم، انتخاب کردم، پیشوا داریم، حکومت داریم، پرزیدنت داریم. هر سال در پیامش میگوید که نیکو احوالی مردم از این سال به این سال بهتر شد، درآمد بیشتر شد، بودجه بیشتر شد و حتی پول تلفن و پول اینترنت مردم را حساب میکند، درون دیگ و کاسه و طبق مردم را، کارتوشکا و پیاز را حساب میکند که مردم چی خورده ایستادن. یعنی این را دعوا دارد که وضعیت زندگی بهتر شده است، چرا ملت به بیرون هجرت کند؟ ملت باید در داخل وطن بماند و کسانی که در خارج هستند آهسته آهسته به وطن برگردند. و اون وقت بعد فضای انقلابی میبینید که چگونه پیدا میشود و مردم جسارت و شجاعتش بیشتر میشود. برای آنکه مردم جسور کیا هستند؟ اصلا جوانا. شما از یک پیرمرد، پیرزن بالای 60 تا 70 یا از یک طفل تا 16 17 ساله چی توقع دارید؟ چی طلب دارید؟ یعنی اون باید انقلاب کند؟ اون باید از رحمانوف طلب کند؟ نه، یک جوان طلب میکند که از 18 بالا تا 60 70 در وقت کار کردن است. اما این جوانان تاجیک، مردان تاجیک در این سن سال در کجا هستند؟ اکثریت در روسیه. اونا که در داخل کشور موندن دو گروهن، یا در حکومت کار میکنن یا طرفدار حکومت و فابریکه جواب و اوانگارد هستند چون یک درآمدی دارن، یا از ترس و از دیگر ناامیدی خاموش گشتن، مردکاری میکنن در بازارها و اینا یک حصه خوردن. اما اکثریت مردم آگاه و بیدار و قوی کاری در روسیه است و حکومت هم منفعت‌دار است که مردان تاجیک به خارج بروند. از خارج هم پول میفرستند، هم دردی سر کمتر، دعوا نمیکنند. اداره کردن پیرزن و پیرمرد و چند چاپلوس و چند منصبدار کاری دشوار برای یگان حکومت نیست، برای رحمان هم و برای دیگران هم. اما اداره کردن یک ملت بیدار، ملت جسور، قوی کاری و همزمان باز گرسنه و بیکار، کار خیلی دشوار است. و بنابر همین برادر عزیز، من مسئله رو این خیلی میبینم که اول مردم رو دعوت کنیم که دیگر در داخل کشور بمانند و اونهایی که در خارج هستند آهسته آهسته در فکری گشتن شوند. اونهایی که زندانی نمیشوند، یعنی اونهایی که زندانی میشوند پرونده دارن، اونها رو ما دعوت نمیکنیم به وطن برگردن. اما اونهایی که خب در خارج کار کرده ایستادن، اصلا آدمی سیاسی نیستن، چرا همین کار رو در نزد زن و فرزند خود نکنن، در داخل وطن نکنن؟ اینها رو آهسته آهسته باید به وطن برگردون تا اینکه بعد اینا ببینن با چشم خود که چگونه حکومت دارن و چگونه باید با این حکومت رفتار کرد.